برایم بهترین مردی پدرجان و صد مهرم بپروردی پدرجان. مرا با مهنت و نان حلالت کلان کردی پدرجان. السلام علیکم بیننده های عزیز، سلام میرسانم بهر هر یکی شما که ما را میبینید، همراهی ما هستید. امروز جماعت شهنان به طرفخانه نور آمدیم که در این طرفخانه نور و درخشانی بخشیده صاحب جشن این اولاد و این سلاله که یکی از آن مردهای پیشقدم، یکی از مردهای معارفچی، انسان دوست و البته خاکسارترین پدر عزیز خاندان، صاحب چندین نبیره و ابیره، امروز پدرجان عزیز را امریدین بابا را شما به هم بینیم. امروز ختنتوی است در این خانواده، ختنتوی حسن جان و زادروز ستاره بانو امریدین زاده که امروز جشن دارند. در روز زادروزی پدر یک جای تبریک میکنیم. مانندی هر روز با ما باشید، ما با شماییم. رفتیم. سلام چوبای خوش آشنایی و آن مردمی دیده روشنایی، درود شنوری دل پارسایان و آن شوق خلوتگاه پارسایی. سلام و درود به پایان. السلام علیکم هم دیاران، هم زمینان، هم زبانان عزیز. السلام علیکم مهمانانی از دور نزدیک آمده. من امروز در این اولاد، در این خانواده بسیار هم زیبا، در اولاد کلانی حکیم و فاوزم بالای بزم است. امروز پدر عزیزی خاندان که جان فداکارانه طول چندین سالها در جمهوری برادری افغانستان خدمت کرده آمدند. بعد از آن باشد برای معارف، تعلیم و تربیت دادن نسل نورست طول چندین سالها در مکتب میانه رقم 13 کار کردند. دپوتات شده، تا حال کار کرده ایستادند. امروز مرد خیرت بابا جانی عزیزی خاندان امریدین بابا حکیم زادروز دارند. یک قرصک میزنیم و نظامه تکلیف میکنیم. مرحبا. السلام علیکم. مرحبا. و البته صاحب جشن ها را، ستاره را امریدین زاده و البته صاحب توی حسن جان را تکلیف میکنیم. امریدین بابا السلام علیکم، زادروز مبارک. میلاد عمر را، مولود خجسته را مبارکباد میگوییم. ما امروز شما تبریک میکنیم از نام 3 فرزند، 2 پسر و 1 دختر نازنینتان. گفتند که تا دنیا باشد باشند و همیشه سر ما سایبان باشند. ما از خردی تا حال میدانیم که در خاندان ما قهرمان هستند. قهرمان ما، قهرمان خردی و تا حال دمی کلانی ما پدرم هستند. تا دنیا باشد باشند. دوست می‌داریم پدر من. پدر بحری ما همچون شامستون طلایی هستند. در وقتی تنگی ها مانند دنیا وسیع، در وقتی تشنگی ها مانند دریا سیراب هستند. برای پدر عزیزم گوید که 60 سالگیشان مبارک. امریدین بابا صاحب 4 آردن، 14 مدال که علاقه در اینجا هم کسی ما استادی ما قید کردن، بحری شما معلوم و مشهور است. به این درجه رسیدن کاری هزینه نیست. بگذار نبیره های شما مانند شما هم خیلی نامبردار آقسای و سمرقندی عظیم باشد. همیشه سربلند شده گردید. من امروز 60مین بهار عمر رو میبینید، 120 سالگیتان و از این هم کلان شده دوستانتان آمده تبریک کردن نصیب کند. امروز برای شما از نام فرزندان، از نام دلشدکه، زفرکه، از نام ستاره آیتی، کلید پادشاها، نبیره های شیرین تبریک میگویم. فرزندان میگویند امریدین بابا در 2 دنیا سربلندم از دعایت ای پدر. من کتابی نو بپندم از دعایت ای پدر. یک قدم از گفته‌ات بیرون نماندم، پای خود نزد یاران ارجمندم از دعایت ای پدر. گر تمامی سال بارد بر سرم باران و برف، کوهساری بگزندم از دعایت ای پدر. برای پدر عزیزی خاندان در روی دنیا از همه کتاب قیمت بهاترین که امروز من 60 سالگی‌اش ما نشستیم، خدا خواهد همین سالهای نزدیک و از این هم زیاده مهمان‌های جیغ زده یک حج آشی ما نیت کردگی. برای همین هم در روی دنیا از همه کتاب قیمت بهاترین کتاب قرآن کریم را برای شما تیار کردیم. مهمانا با یک تا قرصک زنیم میسپاریم. مرحبا. مرحبا. مبارک باشد. زادروز مبارک. امروز خیلی امریدین بابا در روز زادروز شما دختر نازنین خاندانتان همچه تحفه برای شما به دنیا آمده بودن که
در روی دنیا از همه تحفه بی‌بهاترین این فرزند بوده است از خداوند کریم. امروز ستارایتی زادروز دارند. ستارایتی زادروزتان مبارک. بگذار من از شما در یکی از عائله‌های خوشبخت‌ترین با فخرترین که در دهه آبسوی جاده خود را دارند. من یک خیلی پدر قهرمان دارید. بگذار فرزندان شما هم مانندی همین بابای عزیز خاندان قهرمان شوند. نامبردار خلق و وطن عزیزمان باشند. بخواهم آسمان ماند برآید. زمانی گلفشان ماند برآید. بخواهم از همه پیر و جوانها فقط رنگین کمان ماند برایت. میگویند امروز برادران عزیزتان برای شما زادروزتان مبارک. نیز برای شما کتابی قیمت بهاترین را برای شما نیز تیار کردن. مرحمت باید تکرسک بزنیم برای ستارایتی امردین زاده میسپارم. مبارک باشد. زادروز مبارک. امروز برای شما که زادروز دارید هر دوی شما و البته امروز ختنتوی حسن جان ختنتوی دارد و البته زفرکه توی ها مبارک باشد. امروز ختنتوی فرزند عزیز را مبارک باد میگوییم. ما چقدر که اینقدر تعریفی امانجانی عزیز را شنیدیم خرسند شدیم که در این بزم ما اشتراک کرده ایستادیم. این فخر است، فخر شمایان. بگذار حسن جان هم مانند امردین بابا نامبردار این سلاله این اولادی کلام باشند. فخر آقسای، فخر سمرقند، فخر ازبکستان عزیزمان باشند. نام آقسای رو به تمام روی جمهوری عزیزمان مشهور و معروف گردانند. چقدر که امردین بابا معروف گرداندند. حاضر ببینیم در اینجا قطار قطار در روی سینه البته مدال ها دارند. نفرانی که جان فداکارانه در افغانستان خدمت کرده آمدند. جان خود را بر خطر مانده برای تنجی و آسایشتگی وطن خدمت کرده آمدند. بگذار تشکر می‌رسانیم. این خیلی انسان ها هستند که بهر نسل نورس ما همچون عبرت نشان دادن ما ممکن است. قهرمان دور زمانی ما. البته مناظر از نام برادران عزیزشان بهر ستاره‌ای امردین زاده باز یک تحفه ارزنده و زیبنده داریم. باز یک قبول کنید. مرحمت. مبارک باشد. روزی فرسندی را مبارک باد میگوییم و البته امردین بابا از زامکش هم مغزش شیرین میبینن. یک تنه برای شیرینتان شعر میخونم گفتنازی برای بابا جانم، برای اما جانم و برای حسن جان خاندان ما شعر ما هست همون میخونیم گفتن. مرحبا. السلام علیکم مهمانان عزیز. امروز در عائله ما جشن‌ها روی جشن می باشد. 60 سالگی سر و سرور مهربان و نحیستگری نبیره ها بابا جانمون، زادروزی اما جانی مهربانمون و سنتوی اوکا جانم حسن جان می باشد. از نام اهل عائله‌مون آنها را تبریک کرده گفتنیم. و بابا جانم هر دم به شما صفا رساند، هم دولتی به بها رساند، با روز خشوع سطاعتی عمر 100 سال دیگر خدا رساند. و اما جانم سرتان سبز و رختان زیبا، وجودتان به بلا بادا، به هر جای قدم ماند نگهبانتان خدا بادا. و به اوکا جانم میگویم فرزندی هنر باش نه فرزندی پدر، فرزندی هنر زنده کند نامی پدر. و نشستگان شادی به حساب و آرامش و آسایش را تمنا دارم. خوش آمدید نوری دیده تاج سر رحمتی کلان. افغانlarım ciger گوشم جان داشتlarım، اوکlarım milletdosh qondoshlarım. Sizni eslab ko'zlarimga qon yoshlarim, tanlab nega sizni oldi taqdir. Bilardi-ku o'rningizga borsam axir, hech bo'lmasa bittangizga ko'z bo'lardim. Yov o'q otsa yot degan bir so'z bo'lardim. Birga qaytsak safga yorug' yuz bo'lardim. Tanlab nega sizni oldi taqdir.
negasizni oldi taqdir biladi-ku o'rningizga borsam axir sog' ketishganni ham ongi majruh qalbi majruh tinchingiz yo'q bezovdaru shikastdaru yaralangan meni sizga antatgan ruh tanlab nega sizni oldi taqdir biladi-ku o'rningizga borsam axir. Bravo, tashakkur میگیم حاضر امریدین بابا برای شما فرزندان رمز تشکر رو اظهار کرده. البته حاضر یک دقیقه تشکر رو اظهار کرده. جامه‌های زرین تیار کرده آمدیم. سال پیشتر میبرایم من در اینجا دل شده که و البته زعفرانک تیار هستن بهره شما جامه‌ها رو پیشانه چپن‌ها رو بیارید نزدیکتر. گذر دل شده که نیت کرده. البته مهمان‌ها در دل مبارکباد میگیم. مبارک باشد. این از مهنتی حلال شما که برای ثمرش را می‌بیند. اماچونی عزیز می‌خواهم خبری بیام. بیایید مرحمت. السلام علیکم. لیکن ستوربانو توی گرزده دیگه من گفتم که من کسب منم برکه گپ می‌ذارم. دست مستم به بچه‌م دست ona şoktu mu değil mi? Hayır. Kare balda başat bana saygıdan öyle okuyor, ki yak doktori nan, doktori bakobul, doktori ve şahadukta. Man amin fikir mukunam ke amridi ba hamishin doktori yak babani doktori bazı ve şoktanlar şok yapıyor. Sakırıda şok. Vakımaydı kalkılıyor ve kutluyor. Amdilin olmadan budan hamtam tutamaya başmıştır. Agorman sakay ama hizmetü kilim ve kadın. Bazı kümüşü kümü oladıkta çatı farzan setan. Çokta. Setan. Tutsar ya tuttu. Ha? İn hammeş hizmetoyu kadırım yeri bu. این همه خدمت‌های پدر مهربان خدمت‌های مادر مهربان خدای باید تنت سال باشد توی کی کلام کردگی توی کی وای کردگی خاطرات دارم رو بدونم بر که گفتم اگه وقت افتادی که 300 سال پیش اگه موقعی البته جامعه ها مبارک باشد. سالار مبارک دیمز. مبارک باشد. البته یعنی برمون خوش کیفسیز قدم اریز جهسان آخر دیمز. البته حکیم افلار آیلسون آمدن. سالار مبارک باشد دیمز. میمانان عزیز میلسه باشد دعوت رو با استاد سنر خوشدکه شامرزوی میدینید مرحبت. Gula
من بیننده های عزیز میگویند باز یک روزی غم و شادی گذشت در تلاش قسمت و ناموس و نام. باز یک خورشید ما را ترک گفت، ماهی نو پیدا شده است در برج شام. بیننده های عزیز، امروز ما در طرفخانه نور برای تبریک کردن امرالدین بابا حکیموف که یک از فدایی ها، یک از آن مردان ابرمرد، یک از خردمندان دهه آقسای که
فعالانه خدمت کردند. هر یک آن خدمت‌های شایسته آنها را ورد سبان کردن ارزنده و زیبنده است. پیش از همه پدری عزیز بابا جان دعاگویی نبیره ها را امروز تبریک کردیم. در روز زادروزشان دختر نازنینشان زادروز داشتن ستاره آیتی امرالدین زاده را و البته ختنت‌های حسن جان بوده است. آن لحظه ها را همراه شما عزیزان به هم دیدیم. مانند هر روز و هر وقت با ما باشید، ما با شماییم. جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روز فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روز فیروز شما. شادند از آن که روز فیروز شما. زادروز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک. دل شادیم از غم همه آزادیم، مایان همه دل شادیم از غم همه آزادیم. تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم، تبریک شما گوییم از بزم و طرب شادیم. زادروز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک. خوشبختی زمان باشه، ما اهلی هنر خواهیم خوشبختی زمان باشه. در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه، در زندگی شیرین زیبا و جوان باشه. امروز که روزی جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادن از آن که روزی فیروز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروز شما. شادند از آن که روزی فیروز شما. زادروز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چی زیباست چی زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک.